اگه بخوایم یکی از چشمگیرترین فضاهای سریال اسکوید گیم رو بگیم، میتونیم به اون پلکانی اشاره کنیم که بازیکن‌ها برای مسابقه دادن بعد ازش رد بشن. این فضا خیلی خاص و منحصر به فرده و تقریبا میشه گفت تبدیل به یه نماد شده. اما برای طراحی اون از چه فضاهایی و چه پروژه‌هایی الهام گرفته شده؟ سریال اسکوید گیم داره داستان یه سری افراد ناامید رو روایت میکنه که به خاطر بدهی‌ها و مشکلات مالی که دارن وارد یه بازی مرگبار میشن. حالا چیزی که به اندازه خود داستان و اون بازی‌هایی که دارن انجام میدن ترسناکه، فضاییه که برای این سریال طراحی شده. البته نمیتونیم بگیم که خود فضاها به خودی خودشون ترسناکن، چون خیلی مینیمالن، خیلی تمیزن و یه تمی از تزیینات کودکانه دارن. ولی تضادی که این آرامش فضا با ذات مسابقه داره چیزیه که این سریال رو جذاب‌تر میکنه. ستون فقرات اصلی این فضا اون پلکانیه که تقریبا مثل 1000 توه و یه سری رنگای کودکانه پاستلی مثلا صورتی، سبز یا آبی داره که محیط‌های مختلف رو به هم دیگه وصل میکنه و بازیکن‌ها برای اینکه بخوان وارد یه مسابقه جدید بشن بعد از این فضاها رد بشن. عناصر تکراری که حالا چه به لحاظ بصری چه به لحاظ رنگی توی این فضا وجود دارن باعث میشن که ما یه احساس سردرگمی داشته باشیم و اون هم به خاطر عدم اطمینانیه که مثلا وقتی وارد یه فضایی می‌خوایم بشیم نمیدونیم که اون فضاها چیه و واسه طراحی این فضای پلکانی از 2 تا اثر یا تقریبا میشه گفت 3 تا اثر الهام گرفته شده که اینا رو تک به تک با هم دیگه بررسی می‌کنیم. اولیش دیوار قرمز اثر ریکاردو بوفیله. لامورای روخا یه مجتمع مسکونی پست مدرنه که توی اسپانیا ساخته شده و از سال 1968 تا 1973 ساختش طول کشیده و میشه گفتش که جزو 10 تا اثر برتر ریکاردو بوفیله. برای طراحی این ساختمونا بوفیل اومده از معماری کسبه‌ها یا قصبه‌ها استفاده کرده که توی شمال آفریقا و مدیترانه استفاده می‌شده و یه بازتعریفی از این فضاها رو ارائه داده. واژه قصبه توی تاریخ معنی‌های متفاوتی داشته، اما در اصل به معنی یه قلعه است که معمولاً به عنوان ارگ شهری عمل می‌کنه و از یک شهر یا یک منطقه محافظت می‌کنه. این نوع قلعه‌ها معمولاً شامل ساختمان‌های مهمی مثل پادگان نظامی، کاخ، مسجد و حموم‌ها بودن. در کل میتونیم بگیم که قصبه یه سری ارک‌های شهری هن که میان از نقاط مختلفی که توی شهر اهمیت دارن محافظت میکنن. حالا بوفیل توی طراحی خودش اومده این فضاها رو باز تفسیر کرده و عناصر سنتی مثل حیاط‌ها، پلکان و پل‌هایی که تموم آپارتمان‌ها رو به هم دیگه متصل میکنه رو وارد طراحیش کرده. این مجتمع به عنوان یک اقامتگاه مسکونی امکانات مختلفی داره، مثل 2 تا فروشگاه تجاری، سونا و یه رستوران که توی طبقه اول قرار داره. از بقیه امکاناتش هم میتونیم به تراسایی برای آفتابگیری و استخر برای استفاده اختصاصی ساکنان اشاره کنیم. پروژه 3 تا تیپ بندی مختلف داره. اولیش واسه فضاهای استادیوم ماننده که 60 متر مربع تقریباً. تیپ بندی بعدیمون واحدهای مسکونی 2 خوابه است که 80 متر مربع و تیپ بندی بعدیمون هم واحدهای مسکونی 3 خوابه با مساحت 120 متر مربع. لامورای روخا بر اساس شکل هندسی صلیب یونانی ساخته شده و تقریبا میشه گفت 13 تا صلیب توی طراحیش گنجونده شده. داخل آپارتمان ها، آشپزخونه ها و حموم ها توی تقاطع این ساختار صلیبی قرار دارن. صلیب یونانی هم این شکلیه که یه بخش مرکزی مربع داره و 4 تا بازو با طول مساوی که توی معماری بیزانسی و کلیساهای غربی استفاده می شده. این مجتمع توی 5 تا لول طراحی شده که 3 تاشون شبیه هم دیگن. طبقه اول از یه مدول 4گانه به شکل ال با مساحت 64 متر مربع تشکیل شده. این شکل ال در واقع اون واحد مسکونی رو داره نشون میده، ولی چیزی که در نهایت پلان ما رو میاد شبیه به یک صلیب میکنه اون حیاط‌ها و پاسیوهایی هستن که طراحی شدن. شما اگه رنگ قرمز ببینی به این معنیه که وارد فضای مسکونی شدی، اگه رنگ مثلا آبی ببینی، حالا طیف‌های مختلفی از آبی وجود داره، به این معنیه که وارد فضاهای عمومی و جمعی شدیم و دیوارهای نگهدارنده و عناصری هم مثل اون با رنگ‌های بنفش مشخص شدن.
هر بخش از این مجتمع مسکونی توسط یه قالب مدولار ساخته شده و متریال اصلیش هم سیمان بوده. گفتم دیگه این ساختمون یکی از 10 تا اثر برتر معماری بوفیله. به خاطر همین توی رسانه‌های مختلف و توی فضاهای مختلف ازش استفاده شده یا ازش الهام گرفته شده. مثلا توی موزیک ویدیوی دو ایت رایت کاملا از اون فضاها استفاده کردن برای فیلم برداری، یا توی همین سریال اسکوید گیم از اون ساختار پلکانی ازش الهام گرفته شده. توی بازی مونومنت ولی هم از این ساختار پلکانی الهام گرفته شده و توی هر قسمتش ما میبینیم دیگه اون رنگ‌های پاستلی بکری که توی هر لول و مرحله اون بازی وجود داره، ما میتونیم این تشابه رنگی و ساختاری رو بین بازی و بنا ببینیم. یکی دیگه از منابع الهامی که سریال برای طراحی خودش استفاده کرده یه حکاکی 16 قسمتیه از هنرمند ایتالیایی به اسم جیوانی پیرانزی. اسم این مجموعه زندان هاست که 16 تا حکاکی رو داخل خودش جا داده. این آثار شامل طاق‌های عظیم زیرزمینی، پلکان، راهرو و اجزای دیگه معماری هستن که هندسه‌های غیر ممکنی رو خلق میکنن. زندان‌های پیرانزی یه سری فضای 1000 تو مانند رو دارن خلق میکنن که با یه سری هندسه پیچیده ممکنه که ما به راحتی داخل فضا گم بشیم، اما در نهایت بازم امید داریم که بتونیم از اون فضا خارج بشیم. دقیقاً مثل اتفاقی که داره برای بازیکن‌های سریال اسکوید گیم میفته. انگار که هر مرحله که این بازیه رو دارن انجام میدن امید دارن که میتونن از اون فضاها بیان بیرون. دیوار قرمز بوفیل و زندان‌ها تنها منابع الهام سریال اسکوید گیم نیستن. شاید حتی مهمترینشون هم نباشن. مهمترین الهام بخشی که توی این سریال وجود داشته کارای یه هنرمند هلندی به اسم بوده. نسبیت که در واقع منبع اصلی الهام این سریاله، یکی از اساسی ترین کارهای اشتره و توی اون دنیایی داره به تصویر کشیده میشه که قوانین گرانش به درستی عمل نمیکنن. تصویر داره یک فضایی رو نشون میده که فعالیت‌های روزمره داره به صورت نرمال و روتین انجام میشه. توی اثر نسبیت 3 منبع گرانش وجود داره که هر کدومشون عمود به اون دوتای دیگه. فضایی که خلق شده 7 تا راه پله داره و هر راه پله 2 تا سر مختلف داره که به 2 تا منبع گرانش مختلف وصلن. این موضوع پدیده‌های جالبی رو به وجود میاره. مثلا شما اگه یه دستگاه پله رو تصور کنید، همزمان که یه نفر داره به سمت گرانشی که رو به بالا هستش حرکت میکنه، نفری که روی جبهه مقابلش هست داره به سمت پایین حرکت میکنه و این حرکات توی زمان یکسان ولی در جهت‌های مختلف دارن ساخته میشن. و در نهایت میشه گفتش که آثار اشتر و اثر ریکاردو بوفیل یک جنبه مشترکی دارن که به عنوان مرجع بصری توی کارهای دیگه داره استفاده میشه. در کل معماری، هنر، بازی، سینما، تلویزیون، همشون دارن این المان‌های تکرار شونده رو استفاده میکنن و طوری طراحی میشه که انگار ما اینا رو قبلا یه جای دیدیم. اگه بگردین مقاله‌های خیلی زیادی هم راجع به مثلا نمادشناسی توی سریال اسکوید گیم هست. اینکه هر کدوم از بازی‌ها بر چه اساسی طراحی شدن، هر فضای بازی چه المان‌هایی داشته که بتونه اون حس رو به ما بده یا اصلا نماد پشتش چی بوده. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودین. اگه موضوعی راجع به این ویدیو هست یا چیزی میدونین که احساس میکنین خوبه که با بقیه به اشتراک بذارین و اینا، حتما توی کامنت ها بنویسید.